نام محمود است، محمود حافظی. مدت 7 سال میشه که در اتریش زندگی میکنم. این نمایندگی در اصل 3 تاست. یکی در منطقه 16 است، نای لیفنشتراسه، و یکی در اینجا است، یکم در ویلانگسه است. اما در ویلانگسه ما فقط کباب نداریم، نان و برونی داریم. اما در منطقه 16 کباب و نان برنج چیزا را داریم. ما اینجا 2 رقم نان داریم، یکی از نانای چاپاتی است، یکی نانای پنجکش افغانی است. بولانی داریم، دیگه کباب شامی است، کباب مرغ است، قورمه سبزی است، قابلی پلاو، دیگه بریانی. بله. بله میگیریم، فرق نمیکنه چند نفر باشه، ما هر بشتیل میگیریم دیگه.